میدونستید که پالم جمیرا با هزینه 12 میلیارد دلار و با مشارکت 40,000 نفر در مدت 6 سال ساخته شد؟ افراد معروفی مثل دیوید بکام، شاهرخ خان، روبرتو کارلوس و لورن هاروی جزو مالکان ویلا توی این منطقه. با هم نگاهی کلی به روند ساخت پالم جمیرا میندازیم و در آخر ویدیو آمار و ارقام خیره کننده اون رو مرور میکنیم. همه چی از یک رویا شروع شد. رویایی که شیخ محمد بن راشد آل مکتوم داشت. اینکه دبی رو از یه بندر تجاری ساده تبدیل کنه به یکی از بزرگترین مقصدهای گردشگری جهان. ولی مشکل بزرگ این بود که دبی فقط حدود 70 کیلومتر خط ساحلی داشت و برای شهری که میخواست با میامی و موناکو رقابت کنه این خیلی کم بود. در نتیجه در سال 2001 پروژه‌ای کلید خورد که خیلی اولش فکر می‌کردن که فقط یه تبلیغ اغراق‌آمیزه، ساخت یه جزیره مصنوعی به شکل درخت نخل وسط خلیج فارس و کنار دبی. مهندسای شرکت نخیل پراپرتیز مسئول اجرای پروژه شدند. اونا بعد وسط دریا چیزی می‌ساختن که هم زیبا باشه و هم بتونه دووم بیاره. به جای فولاد و بتون تصمیم گرفتن فقط از شن و سنگ استفاده کنن. بیشتر از 94 میلیون متر مکعب شن رو از کف خلیج فارس بیرون کشیدن و لایه لایه روی همدیگه ریختن. برای محافظت از جزیره هم یه هلال سنگی به طول 11 کیلومتر ساخته شد که مثل سد جلوی مشها رو بگیره. هر روز صدها کامیون شن و سنگ جابجا می‌کردند و کشتی‌های غول‌پیکر دریایی مثل ماشین‌های نقاشی شن رو با فشار روی بستر آب می‌پاشیدند، روشی که بهش می‌گفتن رینبوینگ. سالها طول کشید ولی بالاخره تا سال 2006 پالم جمیرا شکل گرفت. یه تنه اصلی با 16 تا شاخه و یه هلال محافظ. وقتی اولین ویلاها در سال 2007 آماده شد، دبی به همه ثابت کرد که میتونه طبیعت رو مهار کنه و زمین جدیدی از دل دریا بسازه. و با افتتاح هتل آتلانتیس در سال 2008 پالم جمیرا به یه مقصد جهانی تبدیل شد. حالا چه کسانی اونجا زندگی میکنن؟ امروز پالم جمیرا فقط یه جزیره نیست، یه جامعه لوکس برای ثروتمندا، سلبریتی‌ها و شرکت‌های بزرگه. ساکنان و مالکان معروف پالم جمیرا رو با هم ببینیم و در انتهای ویدیو به آمار و ارقام کلی پروژه میرسیم. دیوید بکام، فوتبالیست معروف انگلیسی، یکی از اولین کسایی بود که اونجا ویلا خرید. شاهرخ خان، بازیگر بالیوود، یه ویلای لوکس توی شاخه‌های پالم داره. روبرتو کارلوس، شماره 3 افسانه‌ای تیم ملی فوتبال برزیل، هم یکی از مالکان ویلاست. لورن هاروی، مدل معروف و دختر استیو هاروی، مدتی اونجا اقامت داشت و البته سرمایه‌گذاران بزرگ ایرانی و هندی بخش زیادی از املاک اونجا رو خریدن. هتل‌های بین‌المللی مثل آتلانتیس پالم، دبلیو دبی، والدورف آستوریا، دپالم و کمپینسکی. رستوران‌ها و کلاب‌های جهانی مثل نوبو، سوشی سامبا و وایت بیچ کلاب و البته پروژه‌های جدید برندهایی مثل وان اند اونلی و د رویال آتلانتیس که اخیراً اونجا افتتاح شده. و اما اهمیت پالم جمیرا چی بوده؟ اونجا به یک قطب املاک لوکس در خاورمیانه تبدیل شده و هر متر مربع بعضی از ویلاهاش از گرانترین زمین‌های دنیاست و برای خیلی از سلبریتی‌ها داشتن ویلا در پالم جمیرا مثل یک پرستیژ جهانی حساب میشه. هزینه نهایی ساخت جزیره حدود 12 میلیارد دلار آمریکا بود. این عدد شامل طراحی، ساخت، زیرساخت مثل برق، آب و مخابرات، مونوریل، موج‌شکن و آماده سازی زمین برای ساخت هتل‌ها و ویلاهاست. فقط ساخت موج‌شکن 11 کیلومتری نزدیک به 1 میلیارد دلار هزینه داشته. هزینه استخراج، حمل و پخش شن و سنگ هم بیشتر از 3 میلیارد دلار بوده. در اوج کار بیشتر از 40,000 نفر به صورت مستقیم و غیر مستقیم روی این پروژه کار می‌کردند. بیشتر از 100 شرکت بین‌المللی از کشورهای مختلف در بخش‌های طراحی، ژئوتکنیک، مهندسی دریایی و ساختش مشارکت داشتند. شرکت‌های بزرگ پیمانکار مثل ون اورد و بوشکالیس کار اصلی شکل‌دهی زمین از زیر دریا را انجام دادند و حدود 5 سال زمان صرف شد تا ساختار اولیه جزیره از زیر آب بیرون بیاد. و اما سود اقتصادیش برای دبی و شرکت نخیل چقدر بوده؟ ساخت پالم جمیرا یکی از پرمنافع‌ترین سرمایه‌گذاری‌های تاریخ دبی بوده.
کل هزینه ساخت حدود 12 میلیارد دلار بود. اما فقط از پیش فروش ویلاها و آپارتمان‌ها شرکت نخیل حدود 30 میلیارد دلار درآمد به دست آورده. به عبارت دیگه پروژه بیش از 2.5 برابر هزینه ساختش سودآور بوده. امروز ارزش کل املاک پالم جمیرا بیشتر از 110 میلیارد دلار تخمین زده میشه. البته آمار برای سال 2024 هست. این پروژه باعث شد قیمت زمین در مناطق اطراف دبی مثل دبی مارینا و جمیرا بیچ رزیدنس هم چند برابر بشه. حالا اثرات غیر مستقیم اقتصادیش رو هم بررسی می‌کنیم. بعد از افتتاح هتل آتلانتیس در سال 2008 سالانه بیشتر از 1.5 میلیون گردشگر فقط برای بازدید از پالم وارد دبی میشن. هزاران شغل در حوزه ساخت و ساز، خدمات هتل، رستوران، امنیت و حمل و نقل ایجاد شد و پالم جمیرا باعث شد تا دبی به عنوان یکی از مراکز لوکس جهان شناخته بشه.